دانشمندان عصب شناس جدیداً به نکته جالبی برخورد کردن که میتونه مفهوم ذهن و مغز انسان رو از اونی که تا حالا ازش درک میکردیم عوض کنه. نکته بسیار جالبیه، لطفاً گوش کنید. این آزمایش روی موشهای آزمایشگاهی انجام شده. کلاً در مغز ما دو نوع نورون داریم، البته از این لحاظ دسته‌بندی. نورون یاخته عصبیه که در انتهای اون یه دنباله‌ای داره به نام آکسون. آکسون ها سرعت طبیعی انتقال اطلاعات رو دارن، هم به صورت الکتریکی و هم به صورت الکتروشیمیایی که از طریق سیناپس ها انجام میشه. سرعتشون کاملا سرعت عادی هست، یعنی در انسان یک سرعتی داره، در موش یک سرعت دیگه. حالا چون این آزمایش روی موش انجام شده، من تمرکز رو میذارم روی صحبت کردن راجع به همون موشهای آزمایشگاهی. دانشمندان جدیداً آزمایشی انجام دادن، دیدن با تحریک موشها به انجام امور ذهنی حالت نورون‌هاشون عوض میشه، یعنی به صورت فیزیکی عوض میشه. نورون‌هایی که در انتهاشون آکسون دارن، آکسون‌ها به دو گونه هستن، یا آکسون‌ها عادی هستن یا یه غلافی روشون دارن، یه غلاف چربی مانند که بهشون میگن ملین. البته فارسی، حالا انگلیسیش نمیدونم ملاین چیه. توی گوگل سرچ کنید، توی ویکیپدیا به راحتی اینو براتون میاره. آکسون هایی هستن که یه غلاف روشون تشکیل میشه به نام ملین. این آکسون ها فوق العاده سرعت انتقال حرارتشون فرق میکنه با آکسون های نورون های عادی. یعنی در اصل موقعی که آکسون ها ملین داشته باشن، روشون لایه روکش داشته باشن، انگار یک بزرگراه انتقال اطلاعات رو درست کردن. بهش میگن هایوی انتقال اطلاعات، بزرگراه انتقال اطلاعات. این ملین یا روکش باعث میشه که ویست انرژی از بین بره، یعنی الکترون هایی که میخوان توی آکسون ها حرکت کنن دیگه ویست انرژی نداشته باشن. آکسون هایی که روکش ملین دارن، سرعت انتقال اطلاعات در اونها بسیار بیشتر از آکسون های عادی هست. به خاطر همین به این نوع آکسون هایی که ملین دارن هایوی انتقال اطلاعات گفته میشه. در مغز انسان هم دو گونه از این آکسون ها هست، هم آکسون های عادی، هم آکسون های ملین دار. حالا نکته جالبی که وجود داره، در موش ها آزمایش کردن، دیدن اگر موش ها رو وادار کنن که امور ذهنی انجام بدن، این ملین روی آکسون های نورون هاشون تشکیل میشه، یعنی نورون هاشون تبدیل به نورون های بسیار پرقدرت‌تر و پرسرعت‌تر میشن. در مغز انسان هم همین اتفاق میفته. افرادی که ذریپوش بالاتری دارن، افرادی که نابغه هستن، تعداد بیشتری از این نورون های ملیندار رو دارن، یعنی آکسون های نورون هاشون ملین داره و بسیار سرعت و قدرتشون بیشتر هست. هدف از تمرین های یوگا و کلن تمرین های ذهنی، مدیتیشن، خود هیپنوتیزم و غیره، اینه که نورون های مغز ارتقا داده بشه. عزیزان من، این یک چیز واقعیه، این یک مفهوم واقعیه، یک مفهوم فرضی و انتزاعی نیست. اینطور نیست که ما مدیتیشن کنیم، تمرینات یوگا رو انجام بدیم، کریا یوگا انجام بدیم یا حتی هیپنوتیزم انجام بدیم و فکر کنیم خداوند میاد به صورت معجزه‌آسا ما رو عوض میکنه، ارواح میان با ما ارتباط برقرار میکنن. عزیزان من، همه چیز دنیا بر مبنای اصول خودش و قوانین خودش داره کار میکنه. ذهن و مغز و روح ما هم از این قاعده مستثنا نیست. حتی پیغمبران الهی هم از این قاعده مستثنا نشدن. به راحتی خداوند میتونست اینها رو تغییر بده، تغییر ماهیت بده از لحاظ فیزیولوژی و به ابر انسان تبدیلشون کنه، ولی به هیچ عنوان این اتفاق نمیفته. یعنی خداوند قوانین خودش رو
که برای کائنات و طبیعت وضع کرده تغییر نمیده به هیچ عنوان، مگر اینکه خودش صلاح بدونه. برای ما هم که داریم تمرین‌های یوگا رو انجام میدیم، کندالینی رو انجام میدیم، هیچ اتفاق معجزه‌آسایی قرار نیست اتفاق بیفته. حتی یوگی هایی که سالهای سال تمرین کردن و به قدرت‌های معجزه‌آسا رسیدن، بنابر تمرین هایی بوده که انجام دادن. یوگی که میتونه با نگاهش یک قطار در حال حرکت رو نگه داره، به خاطر اینکه سالهای سال تمرین کرده و قدرت ذهنش رو افزایش داده. عزیزانی به من رجوع میکنن، میگن بیاش با شاکتیپاد یا انتقال انرژی کندالینی ما رو بیدار کن، ما رو به نابغه تبدیل کن. عزیز من، اگر شاکتیپاد انجام بشه، یعنی کندالینی با انرژی فعال بشه، درسته اون کندالینی عبور میکنه، چاکراهای شما رو بیدار میکنه، ولی ماهیت مغز شما عوض نشده. بعد از اون شما باید دوباره بیاید مدیتیشن انجام بدید، تمرین های ذهنی انجام بدید تا از لحاظ فیزیولوژی مغزتون، سلول های بدنتون توان داشته باشه این نیروی جدید رو هضم کنه. ببینید الان این ویدیو رو که دارم ضبط میکنم ویدیوی 23 از سری ویدیوهای کندالینی هست. اکثر شما عزیزان رو من نگاه میکنم به ویدیوهای چشم سوم بسیار توجه کردید، در حالی که من علنا بارها در ویدیو اعلام کردم چشم سوم به تنهایی هیچ کارایی نداره. چشم سوم محل درک آگاهی های فراحسیه، ولی گیرنده های این آگاهی ها در چاکراهای دیگه قرار دارن. از روز اول اگر ویدیو رو دقیق نگاه کنید، گفتم که گیرنده های بوی روحی، بوهای روحی در چاکرای ریشه قرار دارن. عامل درک چاکرای ریشه بینی هست. چاکرای دوم، چاکرای خارجی، عامل درکش زبان هست و مزه های روحی رو حس میکنه. چاکرای سوم، چاکرای ناو، تصاویر روحی رو حس میکنه و عامل درکش چشم هست، چشم ها هستن. پس چشم سوم خودش به تنهایی توان نداره هیچ چیزی رو ببینه. بازم تکرار میکنم چون وظیفه خودم میدونم شما رو از اشتباه در بیارم. کار کردن روی فقط چشم سوم به شما آسیب میزنه. شما پرانای موجود در مغزتون رو مصرف میکنید و خیلی سریع مغزتون سنگین میشه، سرتون سنگین میشه، سردرد میگیرید. چرا؟ چون دیگه پرانایی نیست بخوان سلول ها با اون کار کنن، فعالیت کنن. حتما باید چاکراهای پایین‌تر رو تمرین کنید. در اینجور مواقع پرانا رو هدایت کنید از چاکراهای پایین بیاد به مغز برسه. ولی اصولی تر اینه که عزیزان من تمام چاکراها رو خیلی حرفه‌ای کار کنید. ما بدنمون یک ارگانیسم متحده. تمام این اعضا با همدیگه معنای انسان رو تشکیل میدن. اگر جایی از بدن شما آسیب ببینه، ترمیم اون اصول و قوانین خودش رو میخواد. مثلا اگر آسیب فیزیکی ببینه، امکان نداره با انرژی درمانی ساده بشه اون آسیب فیزیکی رو ترمیم کرد. نیاز داریم که قوانین رو مراعات کنیم. قوانین تمرین های ذهنی هم به شما میگه 2 چاکرای وسطی ما، یعنی چاکرای ناو و چاکرای قلب، 2 چاکرای ذاتی هستن. چاکرایی که با فعالیت فعال میشن. 2 چاکرای پایینی، چاکرای اول دوم، چاکرای غریزی بودن، به صورت اتوماتیک فعال میشن. ولی چاکراهای ناف و قلب که بسیار هم چاکرای ناف مهمه، نیاز به کار عملی داره، نیاز به فعالیت جدی داره. اگر روش خوب تمرکز نکنید به هیچ عنوان بیدار نمیشه. اگر بیدار نشه ذخایر پرانایی که داره رو
نمیتونه ارسال کنه برای چشم سومتون. چاکرای سوم که الان مورد بحث این ویدیو هست، یه چاکرای ذاتی، فعال و ربط داره به اراده شما. یعنی هر چی بیشتر رو این چاکرا کار کنید، اراده شما را برای انجام امور قوی تر میکنه. به صورت اتوماتیک یک سری عصب‌ها رو تحریک میکنه و این عصب‌ها نقطه آینه‌ای در مغز رو فعال میکنه. اون نقطه آینه‌ای در مغز اگر فعال بشه، اراده شما برای انجام امور به صورت اتوماتیک افزایش پیدا میکنه. شما دارای اراده میشید، دارای انگیزه میشید. افرادی که دلمرده هستن، حالت بیمارگونه دارن، حالت افسرده دارن، تمام علتش به خاطر خفته بودن چاکرای سومشونه. اگر روحیه‌ای زندگی ندارید، مطمئن باشید که چاکرای سومتون خفته است. برای بیدار کردنش نیاز به کار سخت دارید، تلاش سخت دارید. پس لطفاً تمرین های چاکرای ناف رو خیلی جدیتر از چاکرای اول دوم بگیرید. سخت تلاش کنید که این چاکرا محل ذخیره پراناست. اگر این چاکرا رو فعال نکنید، هیچ پرانایی برای بیداری چشم سوم و بالاخص چاکرای تاجتون وجود نخواهد داشت. شاید خیلی از این مطالب رو توی ویدیوهای قبلی گفته بودم، ولی چون الان به عنوان ویدیوی 23 داریم روی چاکرای ناف کار میکنیم، لازم بود دوباره اینها رو براتون تاکید کنم. عزیزان من، تمرین‌های ذهنی نورون‌های شما رو ملیندار میکنه. یعنی نورون‌های شما رو به قدرت و سرعت بسیار بسیار بیشتری میرسونه. اینه که شما رو از لحاظ ذهنی تواناتر میکنه، به نابغه تبدیل میکنه و میشید یک ابر انسان. اگر اینو میخوای، باید اصول و قوانینش رو بدونید و به کار ببندید. راه میانبری وجود نداره. سپاسگزارم که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. تا دیداری دیگر، آگاه باشید و ماندگار. خدا نگهدار.